قراره یه ماشین صنعتی توی کارخونه ساخته بشه. این ماشین 3 تا الکتروموتور داره و این 3 تا الکتروموتور باید به ترتیب روشن بشن. اول موتور شماره 1، بعد الکتروموتور شماره 2 و بعد الکتروموتور شماره 3. و وقتی میخواد این دستگاه خاموش بشه باید برعکس الکتروموتورها خاموش بشن، یعنی اول الکتروموتور شماره 3 خاموش بشه، بعد الکتروموتور شماره 2 خاموش بشه، بعد الکتروموتور شماره 1 خاموش بشه. و ما باید یک مداری طراحی بکنیم که بتونه این 3 تا الکتروموتور رو فقط به این صورت خاموش و روشن بکنه و اپراتور این دستگاه به هیچ صورت دیگه ای نتونه این الکتروموتورها رو روشن و خاموش بکنه. مداری که برای این دستگاه میتونیم پیشنهاد بدیم این مدار هست. این مدار رو توی محیط برنامه سازی سیموریلی براتون ترسیم کردم تا بتونیم همینجا اجراش بکنیم و ازش خروجی بگیریم. یه دونه دونه المان‌های این مدار رو که البته این چیزی که الان شما میبینید مدار فرمان هست و با هم دیگه بررسی بکنیم. تو این قسمت این برنامه هم مدار قدرتش رو براتون ترسیم کردم. تو آموزش‌های قبلی هم در مورد روش کار با این اپلیکیشن با شما صحبت کردم. اگه آموزش‌ها رو ندیدید و نمیتونید با این برنامه کار کنید حتما برید این آموزش‌های قبلی رو ببینید تا روش کار با این اپلیکیشن رو بتونید خوب یاد بگیرید. خب از همینجا شروع میکنیم. این میشه یک منبع تغذیه تکفاز، این میشه یک کلید فیوز، این میشه شاسی استاپ. شاسی استاپی که قرار الکتروموتور و کنتاکتور شماره 1 رو خاموش بکنه. این میشه شاسی استارت استو. این همین شاسیه که قرار کنتاکتور شماره 1 رو روشن کنه. اینجا رو ببینید یک تیغه باز از کنتاکتور شماره 2 هست و این هم یک تیغه باز از کنتاکتور شماره 1 هستش. اینجا 3 تا کنتاکتور وجود داره، KM1، KM2 و KM3. هر کدوم اینها قراره که الکتروموتورهای شماره 1 و 2 و 3 رو خاموش و روشن بکنن. خب ادامه بدیم. اینجا یک شاسی استاپ S3 که میاد و کنتاکتور KM2 رو خاموش میکنه. اینجا هم یک شاسی استارت که وظیفش استارت کنتاکتور KM2 هستش. اینجا هم یک تیغه باز از کنتاکتور KM3 داریم. اینجا هم یک تیغه باز از کنتاکتور KM2 داریم. اینجا هم یک شاسی استاپ داریم S6 که کنتاکتور KM3 رو خاموش میکنه و اینجا هم یک شاسی استارت داریم S6 که کنتاکتور KM3 رو روشن میکنه و این نقطه مدار هم یک تیغه باز داریم از کنتاکتور KM3. مدار قدرت هم یه نگاه با هم بندازیم. ببینید اینجا 3 تا منبع سه‌فاز دارم و برای هر الکتروموتور، این الکتروموتور شماره 1 هستش، یک کلید فیوز گذاشتم و یک کنتاکتور، کنتاکتورهای KM1، KM2 و KM3. خب بیایید حالا شبیه سازی رو شروع کنیم. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنید، فیوزها رو بعد وصل کنیم. اینجا یک فیوز داریم، کلید فیوز وصلش میکنیم و کلید فیوز الکتروموتورها رو هم وصل میکنیم. اول بیاید سیر طبیعی این مدار رو طی بکنیم. بخوایم کنتاکتور KM1 رو تحریک بکنیم و به تبع اون الکتروموتور شماره 1 بخوایم روشن بشه، کافیه که شاسی استارت استو رو تحریک بکنیم. این میشه تحریک شاسی. KM1 فعال شد و به تبع اون الکتروموتور شماره 1 هم فعال شد. حالا باید شاسی S4 رو بزنیم تا کنتاکتور KM2 فعال بشه. ببینید الکتروموتور دوم روشن شد و حالا باید
KM3 رو بزنیم تا الکتروموتور شماره 3 هم روشن بشه. حالا بیاید یه تست بگیریم ببینیم اگر اپراتور بیاد اول الکتروموتور شماره 2 یا 3 رو بخواد استارت بزنه آیا این کار امکان پذیر هست یا نه. من الکتروموتورها رو خاموش کنم یه تست بگیریم. خب اول فرض میکنیم اپراتور میاد اشتباه میکنه و میخواد کنتاکتور شماره 2 رو فعال کنه تا الکتروموتور شماره 2 راه بیافته. ببینید من هر چقدر این شاسی رو تحریک میکنم الکتروموتور هیچ کدوم از کنتاکتورها فعال نمیشه. شاسی شماره 6 هم میزنم که برای KM3 هستش. ببینید باز فعال نمیشه. تنها راهش اینه که اول KM1 رو فعال بکنیم. حالا KM1 فعال شد. ببینیم آیا KM3 فعال میشه یا نه. ببینید من هر قدر که میخوام KM3 رو فعال کنم فعال نمیشه چون KM2 فعال نشده. حالا KM2 رو تحریک میکنم تا کنتاکتور شماره 2 روشن بشه و حالا KM3 رو فعال میکنم تا KM3 اینجا با استفاده از شاسی S6 روشن بشه. ببینید الکتروموتورها همه روشن شدن. حالا بیاید مسیر خاموش شدن این ماشین رو طی بکنیم. گفتیم اول باید الکتروموتور شماره 3 خاموش بشه. باید شاسی استاپ S5 رو بزنیم. این برای خاموش کردن الکتروموتور شماره 3. حالا باید S3 رو تحریک بکنیم تا KM2 خاموش بشه و حالا باید KM1 رو خاموش کنیم. این میشه سیر طبیعی خاموش شدن این دستگاه. باید خاموش شدنش هم برعکس انجام میشد. حالا بیاید یه کاری بکنیم. اگر اپراتور بیاد مثلا به اشتباه KM2 رو بخواد اول خاموش کنه ببینیم این اتفاق میفته یا نه. بیاید این دستگاه رو روشن بکنیم. الان دستگاه روشن شد. حالا اپراتور میخواد خاموش کنه اشتباه میاد KM2 رو میزنه و میخواد خاموش کنه. ببینید امکان خاموش شدن این مدار وجود نداره. یا میاد به اشتباه KM1 رو میخواد خاموش کنه. ببینید خاموش نمیشه. حتما باید KM3 رو اول خاموش کنه. KM3 رو اول خاموش میکنه باز به اشتباه میخواد KM1 رو خاموش کنه. ببینید امکان نداره. حتما باید بعد از KM3 KM2 رو خاموش بکنه بعد KM1 رو خاموش کنه. حالا بیاید بررسی بکنیم چرا این اتفاق برای این مدار میفته و این مدار این قابلیت رو پیدا میکنه. اول بریم سمت استارت. اینجا ببینید وقتی شما دارید شبیه سازی میکنید برای این مدار جریان فاز شما به شکل رنگ قرمز نشون داده میشه. ببینید سیم فاز تا کجا اومده. من کنتاکتور شماره 1 رو فعال کنم. ببینید الان جریان فاز کجا میاد. حالا کنتاکتور شماره 2 رو فعال کنم. متوجه شدید دوستان؟ دلیلش این دوتا سیمی هستش که من برای شما الان مشخصش میکنم. این دوتا سیم دلیل اینه که توی زمان استارت شما مجبورید کنتاکتورها رو به ترتیب روشن بکنید. الان مشخصه کنتاکتور KM2 زمانی میتونه جریان فاز بهش برسه که KM1 فعال بشه. الان این سیمی که برای شما مشخص میکنم داره از قسمت پایین مدار فرمان شاسی S1 جریان میگیره. یعنی تا KM1 فعال نشه این قسمت سیم فازش وصل نمیشه و در نتیجه KM2 هم فعال نمیشه. من یک بار دیگه استارت بزنم. ببینید تا موقعی که KM1 فعال نکنید این سیم جریان فازش وصل نمیشه و الان تنها جریانی و تنها سیمی که جریان فاز به KM3 میرسونه این سیم هستش که تا KM2 فعال نشه این سیم فازش وصل نمیشه. حالا بیاید بررسی کنیم که چرا در زمان خاموش کردن این ماشین مجبوریم اول KM3 رو خاموش کنیم بعد KM2
بعد KM1. الان اینجا رو ببینید دوستان، ما برای کنتاکتور KM2 به غیر از تیغه باز KM2 که نقش تیغه خود نگهدار داره، یک تیغه باز از KM3 هم قرار دادیم. یعنی تا وقتی که KM3 ما فعال هست، در هر صورت جریان فاز به KM2 میرسه و ما هر قدر که شاسی S3 رو استوب بزنیم تا زمانی که KM3 فعال هستش جریان فاز به KM2 میرسه و KM2 خاموش نمیشه. همچنین در مورد کنتاکتور KM1 هم همینطوره. ما اومدیم یک تیغه باز از KM2 به صورت موازی با شاسی استوپ S1 قرار دادیم. خب تا زمانی که کنتاکتور KM2 فعال باشه، ما هر قدر که شاسی S1 رو تحریک بکنیم جریان فاز ورودی به KM1 قطع نمیشه، در نتیجه KM1 فعال میمونه و ما مجبوریم که به ترتیب KM3 بعد KM2 و بعد KM1 رو خاموش کنیم. الان اینجا بهتر معلوم میشه. به اجازه بدید من 3 تا کنتاکتور رو روشن بکنم. من میخوام خارج از برنامه این دستگاه و این ماشین صنعتی بیام اینو خاموش کنم. میخوام KM2 رو خاموش کنم. ببینید الان S3 رو که استوپ مربوط به KM2 هستش رو میخوام تحریک کنم، نگهش میدارم. ببینید تا وقتی که KM3 فعال هستش، این از طریق تیغه باز KM3 که حالا بسته شده جریان به KM2 میرسه و این شاسی S3 نمیتونه این کنتاکتور KM2 رو خاموش کنه. و همچنین در مورد KM1 من S1 رو تحریک میکنم. ببینید الان باز میشه، اما از طریق تیغه باز KM2 که الان بسته شده جریان فاز همچنان داره به KM1 میرسه و اون رو فعال نگه میداره. این میتونه یه شگرد خیلی مهمی باشه توی طراحی های مختلفی که شما قراره در آینده انجام بدید. اگر شما این ویدیوهای آموزشی من رو ببینید و دنبال بکنید، قطعا تبدیل میشید به یک طراح مدارات برق صنعتی. اگر تا به حال عضو این کانال نشدید حتما عضو بشید، دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون زنگوله رو هم فعال بکنید تا ویدیوهای جدید من به اطلاعتون برسه.